بزرگان و صالحان پیشین یکدیگر را به سه چیز وصیت میکردند که آن از در و یاقوت و مروارید هم با ارزشتر است و عمل کردن به آن کامیابی و موفقیت را در دنیا و آخرت به بار می آورد. وصیت اول: کسی که میان خود و خدا را اصلاح کند، خداوند میان او و مردم را اصلاح می کند. یعنی در پنهانی و آشکارا هر کاری که انجام می دهد اولا رضای پروردگار را مد نظر گیرد که اگر در آن رضای خداوند باشد انجام دهد و اگر نباشد بلکه در آن رضای شیطان باشد از آن بپرهیزد. در نتیجه رحمت و مهربانی خداوند شامل حال چنین کسی می شود و خداوند رابطه او را با مردم سامان می بخشد. یعنی الله تعالی چنان می کند که مردم با رفتار نیکو و اخلاق پسندیده با او رفتار می کنند و در پی کمک و مدد او می شوند. وصیت دوم: هر کس حالت پنهانی خود را اصلاح نماید، خداوند حالت آشکاری وی را اصلاح می کند. یعنی کسی که در حالت تنهایی و پنهانی که کسی وی را نمی بیند و انجام گناه خیلی آسان است، در چنین حالت اگر از گناهان خودداری کرده خود را اصلاح نماید، خداوند حالت آشکاری وی را اصلاح می کند. چون که ظاهر خود را اصلاح کردن خیلی آسان است. از همه مشکل ترین کار اصلاح باطن است که انسان در تنهایی از کار گناه خودداری کرده پرهیز نماید. بسیار انسان‌هایی است که بظاهر خیلی انسان‌های خوب و صالح و پرهیزگار می نمایند، ولی چون به خلوت می روند آن کار دیگر می کنند. وصیت سوم: شخصی که کارهای آخرت را مهم و ضروری بشمارد، خداوند کارهای مهم دنیا و آخرتش را کفایت می کند. یعنی انسان اگر به خاطر کاروبار دنیا نماز و روزه و دیگر کارهای آخرت را ترک نکند، خداوند مهمترین کارهای دنیا و آخرتش را کفایت می کند. بسیاری از ما و شما به خاطر کاروبار دنیا نماز و روزه و دیگر کارهای آخرت را ترک می کنیم. حتی به گناه دست می زنیم و پروایی هم نداریم. برادران و خواهران عزیز، این سه وصیت مهم را خوب به یاد داشته باشید و به آن عمل نمایید تا خداوند ظاهر و باطن و دنیا و آخرت شما را به صلاح آورد و کامیابی و رستگاری و موفقیت را نصیب گرداند. خدایا هر کی به این پند و نصیحت ها عمل نماید و آن را به دیگران هم برساند، گناهانش را بیامرز و در اجر و ثواب آن شریکش بگردان. آمین یا رب العالمین. دنیا کے یہ مسافر منزل تیری قبر ہے، طے کر رہا ہے جو تو 2 دن کا یہ سفر ہے، دنیا کے یہ مسافر جب سے